با عرض سلام و درود گرم به شما بینندگان محترم، با زنگ سلامت 197 در خدمتتون هستم. امیدوارم که هر جا که هستید شاد و تندرست باشید و با تمرین و ورزش‌های صحیح و درست و به موقع و اندازه بتونید زندگی شاد و تندرستی رو برای خودتون و اطرافیاتون داشته باشید. در ادامه همین بحث هفته پیش یه نکته‌ای در یه سری از این پالیسی هایی که WCPT تصویب کردن در مجمع عمومی خیلی قابل توجه بود که بنده دوست نداشتم به همین راحتی از کنارش بگذرم. البته مسائل و نکات خیلی زیادی هست که در آینده شاید به طور مختصر بهشون بپردازم. به همین خاطر این برنامه رو اختصاص میدم به این موضوع که پالیسی استیتمنتش هست Physical Therapists are exercise experts across the lifespan. خب این جمله و این پالیسی نکات خیلی زیادی در خودش نهفته است که به زبان خیلی ساده سعی میکنم براتون بشکافم که ببینیم چرا اینا میگن که فیزیوتراپیست ها بهترین کارشناس و متخصص برای نسخه کردن و پرسکرایب کردن و ارائه تمرین ها و ورزش های سالم هستن. خب همینجوری که در این برنامه ها قبلا شاهد بودیم، بنده هر بیماری را که صحبت کردم در طی اون برنامه مهمترین توجه و توصیه هایی که کردم در رابطه با تمرین های خوب مفید برای اون بیماری بوده. خب تمرین به چه نحو بیماری را خوب میکنه اینو در برنامه های مختلف توضیح دادم، ولی یکی از دلایلی که WCPT یا همون کنگره جهانی فیزیوتراپی میاد این همچین استیتمنتی را میده بیرون و همچین پالیسی را تصویب میکنه به خاطر اینه که علمی که فیزیوتراپیست ها میخونن و آموزش هایی که در طی دوران دانشگاهی میبینند مختص به اینه که چجوری و به چه متدی با تمرین میشه یک عضو آسیب دیده و یا از حرکت افتاده را دوباره بازتوانی کرد و به حرکت برگردون. خب اگه به همین یه جمله نگاه بکنیم متوجه میشیم که پس فیزیوتراپیست ها علم و دانشی را دارن که میتونن بر مبنای تمرین بهبودی حاصل کنن برای بیماری های مختلف. که این چجوری انجام میشه را یکم از روی خود همین پالیسیش یه نکاتی رو براتون بیان میکنم و امیدوارم که این برنامه هم مثمر ثمر واقع بشه و با علم و آگاهی به این که چرا فیزیوتراپیست ها تمرین ارائه میدن آگاه بشیم و در نتیجه اون میتونیم این تمرین ها رو به خوبی و از روی علاقه و با هدف انجام بدیم به عنوان بیمار و اون موقع است که نتیجه درست رو میگیریم. و برای اینکه بهترین تمرینم برای یک بیماری ارائه داده بشه، هرچند بنده اینجا کلی تمرین ها نشون میدم، ولی برای نائل شدن به نتایج بهتر و با موقع بهترین کار اینه که شما پیش یک همکار فیزیوتراپیست برین در هر جایی که زندگی میکنید و بر مبنای شرایط جسمی و فیزیکی و روحی روانی و نوع بیماری شما و اندازه محدودیت ها و دامنه حرکتی، قدرت مایچه ها، سیستم نورولوژی، سیستم قلب و عروق، تمام اینا را که فیزیوتراپی مورد ارزیابی و معاینه قرار داد، اون موقع میاد یک برنامه تمرینی برای شما ارائه میده. خب اینو در این مقدمه اضافه بکنم که همکاران زیاد دیگه هم هستن در رشته‌های مختلف دیگه که تمرین ارائه میدن. اولا که این پالیسی و استیتمنت به هیچ وجه هیچ قصدی نداره که کوشش ها و فعالیت ها و تمرین هایی را که این همکاران رشته‌های دیگه انجام میدن نادیده بگیره، به هیچ وجه به این موضوع ربطی نداره. و دوما دیدگاه اینی که آیا فیزیوتراپیست بهتره یا یک رشته دیگه نیست، این موضوع اصلا مورد بحث نیست. بنده هم همین اول اینو اشاره میکنم که خدا نکرده به همکاران دیگه به خودشون نگیرن. ولی خب وقتی یک
ارگانی مثل کنگره جهانی فیزیوتراپی میاد و همچین استیتمنت یا بیانیه ای را تصویب میکنه و البته از قبلم بوده و دوباره تصویب میکنه و بیرون میده، بر مبنای علم و آگاهی و برنامه ریزی این کارو میکنه. اینجوری نیست که یکی از اونجا پاش بیاد و بگه بله فیزیوتراپیست بهترین متخصصم برای ارائه تمرینات ورزشی. نه، اصلا به این نحو نیست. اینها همه بر مبنای مدارک این پالیسیش البته در وبسایت WCPT هست. دوستانی که دوست دارن میتونن بخونن که بنده در اینجا به سری از نکات مهم اون اشاره میکنم. خب اولش از اونجا شروع میکنه که میگه چون متاسفانه نحوه زندگی مردم فرق کرده، از یک طرف زندگی سدنتری یا همون زندگی ساکن که همه پشت میزن و یه سری کارهایی انجام میدیم که حرکت در آنها کم شده، در حال زیاد شدن هستن این نوع مشاغل، و از یک طرف دیگه فعالیت‌های فیزیکی متاسفانه در خیلی از افراد کم میشه به خاطر اینکه سنشون میره بالا و یه جورایی فکر میکنن خیلی خب حالا من که 50 سالم شده دیگه از من گذشته و باسی جوونا ورزش بکنن. نه، در واقع اینجوری نیست. ما تا آخرین روز زندگیمونم که امیدوارم همتون 100 سال عمر بکنید نیاز به تمرین داریم و اتفاقاً همجوری که در برنامه‌های مختلف خدمتتون ارائه دادم، هر چه سن بالاتر میره نیاز به تمرین و فعالیت‌های ورزشی و فیزیکی هم بیشتر میشه، چرا که در سنین بچگی و نوجوانی و جوانی به خاطر اون انرژی زیادی که داریم خود به خود فعالیت هامون زیاده، ولی وقتی که پا به سن میذارن مردم کم کم از این فعالیت ها کم میکنن، به جای پله از آسانسور استفاده میکنن، ارزم بازیرتون به جای پیاده روی تا مغازه سر کوچه از اتوبوس استفاده میکنن یا سوار تاکسی میشن و کلا از یک طرف دیگه تکنولوژی هایی که اومده تو زندگی ما مثل ماشین و غیره و وسایل های دیگه باعث شده که فعالیت های فیزیکیمون کمتر بشه و به همین لحاظ به هر جهت که نگاه بکنیم متوجه میشیم که هر چه سن میره بالاتر متاسفانه فعالیت های فیزیکی کمتر میشه و مخصوصا در بین ما ایرانی ها که متاسفانه این خیلی بیشتر هست و نمونهش هم اینه که خود بنده شاهد بودم هر وقت قوم خویشای مسن رو میبینی یا عمه و خاله و که سنشون بالای 60 اینا رسیده، هر وقت با آدم صحبت میکنن میگن نمیدونم تا دفعه دیگه شما رو میبینم یا نه. واقعا این اصطلاح رو شما همه از زبان همه پدر مادرها و فامیل بالای 50-60 سال هر موقع خداحافظی میکنین به هر جا برین میشنوین و دقیقا این نشون دهنده دیدگاه ما نسبت به طول عمر هست. به همین لحاظ همینجا خواهش میکنم که اصلا از اینجور جمله ها بیان نکنید، این دیدگاهاتون رو عوض کنید، باعث آدم تا جایی که امکان داره مبارزه بکنه برای زندگی سالم و بهترین کارهایی که میتونیم بکنیم. خب قبلا گفتم یکی تغذیه سالمه، یکی استراحت سالم، یکی آب کافی و مهمتر از شاید همه اینها تمرین و ورزشه، چرا که وقتی یه نفر بهترین تغذیه رو هم داشته باشه، بهترین استراحت هم داشته باشه، تمرین و ورزش کافی نداشته باشه، اولا نه غذاش به خوبی هضم میشه، نه فعالیت فیزیکی داشته که سیستم های بدن خوب کار کنن. در واقع تمرین و ورزش مثل یک استارت موتور ماشین میمونه که تمام سیستم های بدن رو به کار میندازه. نکته دیگه ای که WCPT در این پالیسی اشاره میکنه میگه خب چون فیزیوتراپیست ها متخصص حرکت هستن به همین لحاظ میتونن در موقع تمرین دادن با در نظر گرفتن ریسک فاکتورهایی که این حرکت میتونه برای این زانو یا این شخص یا هر قسمت دیگه از بدن اون شخص ایجاد بکنه، میتونن این
ریسک فاکتورها رو مورد تجزیه و تحلیل قرار بدن و پیش بینی بکنن که برفرض من به این فرد با زانو درد میگم از این پله 5 دفعه برو بالا یا پایین بیا، میتونن یه ایده هایی داشته باشن و بر مبنای اون تجارب و علمی که دارن تمرین هایی را به بیمار میدن که ریسک بالایی نداشته باشه. به همین لحاظ یکی از خوبی های تمرین های فیزیوتراپی اینه که شما با هر بیماری پیش یک فیزیوتراپیست برین، یه سری تمرینای بهتون میده که به هیچ وجه دردی برای شما ایجاد نمیکنن. در واقع این برمیگرده به همون آنالایز و تجزیه و تحلیل ریسک فاکتورها برای یک نوع عضو بیمار یا برای کل بدن. و نکته دیگه ای که اشاره میکنه، میگه چون فیزیوتراپیستا با پاتوفیزیولوژی و در واقع علم شناخت بیماری ها آگاهی دارن و این بحث خیلی وسیعه، چون فیزیوتراپی یکی از معدود رشته هاییه که خوشبختانه تمام علم مربوط به سیستم قلب و عروق و در رابطه با حرکت مطالعه میکنه و برای سیستم نورولوژی مغز و اعصاب همینجور، برای بیماری های نورولوژی، برای بیماری های دستگاه حرکت، برای بیماری های داخلی، برای بیماری های مفاصل مثل یه سری بیماری های دیگه، قند و غیره. و چون علم و تجربه اینا را داره، میتونه باز بهتر بر مبنای این شناختی که از بیماری ها داره برای هر فردی تمرین ارائه بده. و در ادامه اون اشاره میکنه که چون ورزش به طور خیلی خوبی افزایش میده سیستم فلکسیبیلیتی یا همون خاصیت ارتجاعی شدن بافت آمایچه ها، قدرت و اینجورانس یا استامینی رو در واقع استقامت رو بالا میبره، بالانس بالا میبره، ریلکس میکنه بدن رو و در واقع در قسمت پاتوفیزیولوژی هم یه سیستم دیگه ای را فعال میکنه که بافت شروع به بهبودی میکنه که اینو بارها در یکی دو سه تا برنامه که چجوری ورزش و تمرین باعث میشه یک بافتی که آسیب دیده بهبودی حاصل کنه، در این خصوصیات مخصوصا پاتوفیزیولوژی خیلی صحبت کردیم که امیدوارم در صورت نیاز با آنها هم مراجعه بکنید. و بر مبنای همین نکاتی که الان اشاره شد میگه که در نهایت نقص عضوها و دیسابیلیتی ها رو پیشگیری میکنن و باعث بهبودی خیلی از افراد میشن و از همه مهمتر پیشگیری از مشکلات ثانویه است که فیزیوتراپیست با ارائه چنین تمریناتی میتونن مد نظر داشته باشن. و همچنین میگه که تمرین یک خاصیت پتانسیالی داره که میتونه فیزیکال اکتیویتی را اضافه بکنه و بتونن با توصیه های لازمی که همکاران فیزیوتراپیست به بیماران میدن در موقع تفریحاتشون هم یه جورایی اینا رو با تفریحاتشون، این تمرین ها رو با تفریحاتشون در واقع کمباین بکنن و ترکیب کنن و همزمانی که برفرض یکی میره شاپینگ سنتر یا مغازه یک خریدی بکنه، خب فیزیوتراپیست با بررسی و آنالایز کردن همین خرید یک بسته چای برای یک خانم 75 ساله که با اسارا میره، میاد ده ها کریتیویتی در واقع نوآوری و خلاقیت در این 10 دقیقه فعالیت فیزیکی ایجاد میکنه. به عنوان مثال میگه خیلی خوب، شما چون وقتی این بسته پلاستیک رو دستتون بگیرید شاید باعث بشه که بالانستون به هم بخوره یا موقعی که از پله میرید نتونید خوب بالا برید، بیاین یک کوله پشتی کوچک یا یک ساکی بردارین که دم جلوی مزاحمت برای راه رفتنتون و پله بالا رفتنتون ایجاد نکنه. پس در واقع فیزیوتراپیست میاد با یک نوع خلاقیت های خیلی کوچک در اینجور مسائل به بیماران کمک میکنه که پیشگیری بکنن از افتادن، پیشگیری بکنن از ساید افکت ها و مسائل جانبی. به عنوان مثال
بالا بردن بالانس بدن که برفرض تمرین های مثل روی یک پا وایستادن یا روی یک خط مستقیم، فیزیوتراپیست دست همین فرد مسن رو میگیره، میگه روی خط مستقیم راه برید، پاشنه ها را جلوی هم بذارید به جای اینکه راه رفتن معمولی برید، یا روی بالانس بورد و یا تمریناتی برای کوردینیشن و یا قوی کردن یک سری مایچه های ضعیف در قسمت هایی که یک شخص مسن نمیتونه خوب استفاده بکنه و به خاطر اون ضعف مایچه ها یا بافت ها میتونه دچار افتادگی بشه. همونجوری که در برنامه قبلی اشاره کردم، WCPT یک ارگانیزیشن خیلی بزرگیه که تمام انجمن‌های فیزیوتراپی دنیا عضو اون هستن و پالیسی هایی که WCPT میده در واقع یک راهکاریه که به این انجمن‌ها میده که اینها اجرا بکنن و برای اینکه این انجمن‌ها بتونن این پالیسی را اجرا بکنن و به همه توصیه بکنن و نشان بدهن که فیزیوتراپیست‌ها بهترین کارشناس برای ارائه تمرینات ورزشی هستن، یه راهکارهای ارائه میده که به اون هم به طور خلاصه میپردازم. اول از همه میگه بایستی یک فاوندیشن و بیسیک خیلی خوبی در دانشگاه ها داشته باشن که بتونن کارشناسان خوب و با علم آشنا به علم روز دنیا را تربیت بکنن و مخصوصا برای ارزیابی و معاینه و همچنین آشنایی با متدهای درمانی با تمرین ها. خب این بحث خودش خیلی وسیعه و میدونیم که هر بیماری رو که ما داشته باشیم پیش فیزیوتراپیست برین، اول باید ارزیابی بکنه، بعد معاینه بکنه، بعد تشخیص بیماری بده و بر مبنای این دو مرحله قبلی بیاد به شما تمرین و یا متد درمانی دیگه ارائه بده. خب برای تمرین وقتی بخوایم برای یک نفر که کمر درد داره ما یه سری تمرین های ارائه بدیم، بایستی یک ایده هایی هم داشته باشیم که برفرض آیا این شخص میتونه 5 دقیقه راه بره در صورتی که این کمر درد داره یا نه. اگه میتونه راه بره خب میتونیم علاوه بر تمرین های مختلفی که میدیم یه توصیه برای راه رفتن یا تمرین های مختلف دیگه بدیم، ولی وقتی متوجه بشیم که نمیتونه راه بره خب یه تمرینایی میدیم که در حالت درازکش یا نشسته یا ایستاده انجام بده. نمیتونه بیسته، تمرینایی میدیم که در حالت درازکش انجام میده. پس بر مبنای اون ارزیابی و تشخیص و معاینه است که تمرینات فیزیوتراپی ارائه داده میشن. نکته دیگه ای که خیلی بهش توجه میکنه، میگه بایستی این چند موضوع و سابجکت در کوریکولوم دانشگاهی خوب گنجانده شده باشن و در واقع این انجمن فیزیوتراپی است که اینها رو مرتب مرور میکنه و در جریان قرار میگیره که آیا تمام دانشگاه ها و دانشکده هایی که رشته فیزیوتراپی رو تدریس میکنن با این موضوعات سر و کار دارن و علوم روز رو به دانشجو یاد میدن یا نه. در کنارش میگه بایستی چون علم به روز میشه مرتب این اعضای یک انجمن یا همون همکارای فیزیوتراپیست کورس های مختلف تمرین درمانی را برن، با اویدنس و شواهد تحقیقاتی معتبر به روز دنیا آگاه بشن که اونم باز از مطالعات جانبی میاد، از کورس های مختلف، از رفتن به کنفرانس ها و کنگره های مختلف به جا میاد و بیشترین تأکیدش در واقع رو ایژوکیشن یا اون آموزشه که آموزش و باز اشاره میکنه که نمیتونه فقط تئوری باشه، فقط شما کتاب تمرین درمانی یا فیزیولوژی و آناتومی را بدیم به 2 تا دانشجو بگیم بخون و تمرین ارائه بده، اینجوری کار نمیکنه. ما در هلند همین انگلیس هم که در بین دانشجوهای دیگه هست میبینیم، درس تئوری داده میشه 20 دقیقه 1 ساعت، 2 ساعت یا 1 هفته یا تا تمام آخر ترم دانشجوها تمرین میکنن با هم دیگه و بعداً هم روی مریض های واقعی تمرین ها را ارائه میدن زیر نظر سوپروایزر و یا استاد راهنما و اون موقع است که
اعتماد به نفس دانشجو میره بالا و وقتی فارغ تحصیل میشه به جرأت تمام میتونه تمرین بده. چون تمرین دادن بینندگان عزیز به ظاهر ساده میاد، هر کی میتونه بره تو ورزشگاه بگه یا من میدوم یا 4 تا وزنه میبرم بالا، ولی به این راحتی ها نیست. به عنوان مثال وقتی شما لیگامنت صلیبی یا همون ACL زانو یک نفر بیمار پاره شده و اینو میاری ریهابیلیتیشن اینو انجام میدی و تمرین رو ادامه میدی، به فازهای آخر میرسی، بایستی این علم و توانایی و جرأت رو داشته باشی که از این بیمارت بخوای بپره یه متر بالا یا از روی یه متر بپره رو زمین، چون اونجا هاست که شما هم اون تمرین لازمه تقویت ها رو انجام داده باشین، به اون مرحله رسیده باشین و این شخص بتونه بعداً بره فوتبال بازی بکنه یا بدمینتون بازی بکنه، و هم اعتماد به نفس این بیمار رو میبریم بالا که بله شما ACL دیگه مشکل نداره. علاوه بر تستایی که مرتب انجام میدیم، اِوالویشن یا همون ارزیابی‌های مرتب و مکرری که انجام میدیم که مطمئن بشیم در مسیر درست پیش میریم، باز با تمرین‌های خاص مراحل مختلفه که کاری رو که انجام دادیم در واقع مورد تست قرار میدیم. همین چند روز پیش بنده همین بیمارایی که داریم با ACL وقتی فرض میگی بپر یه نیمت بالا، اولش میترسم، واقعا هم ترس داره. خب کسی که زانوش لق 6 ماه 1 سال نتونسته هیچ کاری ازش بکشه، حالا شما میگی بهش بپر یه متر بالا و این شدنیه. و فیزیوتراپیست‌ها خوشبختانه این علم و توانایی را دارن که بیماران مختلف رو برگردونن به فعالیت‌های ورزشی به این سنگینی، مثل وزنه برداری، مثل کشتی، مثل فوتبال و ورزش‌های مختلف که بارها در موردشون صحبت کردیم. در کنار این WCPT اشاره میکنه که بایستی این کورس‌های مختلف و همچنین گایدلاین های مختلفی انجمن‌ها ارائه بدن مرتب در مورد تمرینات، و همین که از طرق میدیا، طرق مختلف این پالیسی را به آگاهی مردم برسونن، در واقع مردم رو آگاه بکنن که فیزیوتراپیست ها بهترین اکسپرت برای ارائه تمرین هستن. و اون هم میگه از وبسایت گرفته، از تلویزیون گرفته، روزنامه گرفته، مسابقه های مختلف، هر طریقی که میتونین. اصلا این جزء یکی از مسئولیت‌های فیزیوتراپی هست که در کدهای کد آف کنداکت و اتیکال استاندارد هم اومده، و دقیقاً به خاطر همین هم هست که بنده با خلوص نیت و داوطلبانه اومدم این برنامه‌ها را این چند سال برای شما ارائه میدم، چون با عنوان یک فیزیوتراپیست مسئولیت داری که به مردم توصیه لازم در رابطه با تمرین درمانی و همچنین سلامت عمومی و فعالیت‌های فیزیکی مرتب ارائه بدی، و خیلی خوشحالم که تونستم تا اینجا در خدمتتون باشم. نکات خیلی زیادی دیگه در این پالیسی داره که متأسفانه با خاطر رسیدن به آخر وقت که مجبورم یکم خلاصه بکنم. یکی از نکات دیگه که اشاره میکنه، میگه در افراد مسن هست که چون این افراد سنشون میره بالا، همون که در اول اشاره کردم، و به خاطر یک سری مشکلاتی نگران از انجام یک سری تمرین ها هستم، بایستی این آگاهی در جهتی باشه که اینها متوجه بشن که وقتی از یک فیزیوتراپیست تمرین دریافت میکنن فرق میکنه تا یه نفر ورزشکار دیگه که تجربه داره ولی علمشو نداره. و این نکته هم در پایین برنامه اشاره بکنم، هموطنان که وقتی یک فیزیوتراپیست میاد به شما تمرین میده، اول از همه کارت انجمن رو ازش بخواین، کارت نظام پزشکی رو ازش بخواین، چون متاسفانه خیلی زیادن افرادی که به طرق مختلف خودشون رو فیزیوتراپیست جا میزنن، و یا متاسفانه خیلی جاها میان حتی به درمان بیماری ها هم مشغول میشن، میان خونه هوم ویزیت بالا سر بیمار، اونم بیمارم در شرایطی که اصلا حواسش نیست که آیا این فیزیوتراپیست هست یا نه، یا آگهی دیده یک جای زنگ زده یا یک نفر معرفی کرده. پس هر وقت هر جا فیزیوتراپیستی رو برای اولین بار میبینید، ازش کارت فیزیوتراپی بخواین، کارت انجمن بخواین، کارت نظام پزشکی بخواین، هیچ تعارف نکنید و
مواظب باشین که خدای نکرده یه منشی نیاد شما رو درمان کنه. شما پول میدین، حقتونه و وظیفه هر فیزیوتراپیست هم هست که خودش بالا سر شما باشه و نذارید همزمان هم با 4 تا مریض کار بکنه. اینم حق شماست که اینها رو در برنامه‌های مختلف در رابطه با حق و حقوق بیمار براتون ارائه دادم. خب در اینجا به پایان برنامه رسیدیم. شما رو تا هفته بعد و برنامه بعد به خدا میسپارم. روزگار خوش. خدا نگهدار.